یکی از علامات بزرگ قیامت خورشید از مغرب طلوع میکنه. علامات بزرگ قیامت پشت سر هم میاد. یکیش مسیح دجاله، یکیش یعجوج و معجوجه، یکی دابت الارض، یک حیوان بزرگی از کوه صفا در میاد و همه مردم رو میلیسه. کسی نمیتونه اونو بکشه. با همه مردم تماس میگیره. تو پیشانیش نوشته میشه کافر یا مسلمان. سر یه سفره نشستن، تو پیشانی پدر نوشته کافر، تو پیشانی مادر نوشته مؤمن مسلمان، چون در توبه دیگه بسته شده. پیامبر صلی الله علیه و آله میفرمایند بدترین شری و خطرناکترین شری که امت منو تهدید میکنه دجاله. میگه اگر اون روزی که بیرون و کل دنیا میره 40 روز در دنیا میمونه، سرعتش مثل سرعت ابر که باد پشتشه. میگه من خدام، قدرت نمایی میکنه. به زمین میگه هر چی درخت داری بوته داری برویان. به آسمان میگه ببار میباره. آدم میکشه از وسط دونس میکنه، دوباره زنده میکنه. یک دستش بهشت تو یک دستش جهنمه. ولی اون دروغگوست یک چشم بیشتر نداره، یک چشم دیگهش گوشته. تو هر شهر و روستا و کشوری و ملکی میره، به جز در مکه و مدینه نمیتونه وارد بشه. در اون روز فرشتگان شمشیر به دست از مکه و مدینه حراست میکنن. اگر یک قدم نزدیک بشه تکه تکش میکنن. بر کوه بلندی خیمه میزنه و هرچی منافقین در مدینه صدا میزنه بیای بیرون پیش من، طرفداران من بیاید پیش من. پیامبر صلی الله علیه و آله میفرمایند اگر من زنده بودم از امتم دفاع میکنم، اما اگر در زمان غیر از زمان من ظهور کرد این اوصافشه. در روایات وارد شده که از خراسان ایران یا از اصفهان خارج 70,000 یهود اصفهان همراهشن. بیشتر طرفدارانش یهودن و سرمایه‌داران و زنها.